أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزاني محترم دو اهم مطلب را امروز دو مرحله می خایم د خدمت شما بیان کنم. مرحله اول ایه که ای یک مشکلی که معاشره مو گرفتار هسته، چی از لحاظ سیاسی بگر، چی از لحاظ مذهبی بگر، چی از لحاظ گروهی بگر، چی از لحاظ خودی افراد ها را مد نظر بگر، تک تک افراد ها را، حتی منی خانواده ها، منی فیملی، یک مرضی که مردم مبتلا هسته و قدرت طلبیه و قدرت طلبی برای یک گروه، برای یک سیاسی پارچی، برای یک ملک، برای یک معاشره، برای یک فیملی بسیار خطرناک است. قدرت طلب افراد چی موگه؟ همیشه ایر موگه که از ما که بال کس نباشه، گب از ما صرف در منی خانه یا منی گروپ یا منی گروه یا منی یک سوسایتی باید بیچله، از چینل از ما باید کارها پیش بوره، تمام مردم پیش از ما باید زاری کنه، پیش از ما باید التماس کنه و آخری گب را باید ما بزنم. اگر آخری گب ما نزدم دیگه او کار باید پیش نره. و کسی که در قدرت طلبی گرفتار میشه، مرض شی و دزی نفسیاتی مرض مبتلا میشه، اخلاقی مرض مبتلا میشه، اونها هم خود خورته با همونه، هم دیگرار تا با منه. من این دی توخ کن شما در سطح جهان اگر توخ کنی امریکا هسته و دیگه ممالک که دوباره دیگه ملکا چرایی مونن و حمله مونن، یکی از اهداف یزنا که علاوه از مالی اهداف است، دنیوی اهداف است، مفادات چی است، اونها نه، قطع نظر از اونها، اینها میخوای منی منطقه ام قدرت طلبی خورا حفظ کنن. یعنی یک مرض قدرت طلبی که دمنی یزنا هسته، از خاطر از هزارها بلکه لاکها انسانها جان کسته از دست میدن. محترم این قدرت طلبی و که انسان در این مرض مبتلا میشه هی هیچ تمام نتره. شما تو که امریکا اگر دبری یک ملک حمله مونه بس دیگه دیگه هم ملک حمله مونه برای دیگه سیم نه ملک حمله مونه و ای ختم نموشه، چون که این منی فطرت انسان ای قدرت طلبی موجود است. لذا اگر از این غلط استفاده شد، خدا نخواسته، بسیاری از مشکلات منی معاشره پیدا میتنه و منی یک خانه حتی بالخصوص که ایگو فردی که بسیار قدرت طلب هسته، متکبر هسته، او منی افراد خانه گب از خود خور میخواه اپلای کنه، هر گب یزو باید قبول چنه و اگر ایگو کسی دیگه مداخلت کنه و او را اما غلطی شیر بگه یا غلطی شیر گوشزد کنه دیگه او آماده نیه و اگامی که گوشزد کد غلطی شیر بس خدا نجات بیده و فردی که غلطی ازو را بیان کده برشی او ده بسیاری تهمت ها بسیاری ده عیبه های ازو ده منی معاشره پیلاو میشه و منی معاشره بیان مونه و بیچاره را خوار و ذلیل مونه و از بین مبره شخصیتی ازو را. از لحاظ روایات کار افرادی که در مرض قدرت طلبی مبتلا هسته دیگه کار ازو تمام هسته و او عاقبت خوره و آخرت خوره تباه و برباد کده، بلکه دمزی دنیا هم تباه و برباد شده. یک روز نه یک روز او قدر خوار و ذلیل میشه، یک قدر او از بین مور ذلیل و رسوا میشه. عزیزانی من، برادرانی من، چون که دمنی روایات است که باید انسان در مقابل افراد، در مقابل افراد خانی خود، در مقابل دوستاهای خود و در مقابل یک منی یک گروه که یا کینچی قرار گرفته، ممبر هایش قرار گرفته، اونجا باید او متواضع باشه از تمام کد زیاد. از نانی من، انسان باید در مقابل پروردگار عالم متواضع باشه. تواضع بسیار امری خوب در روایات بیان شده. و از دیگه طرف ماهر نفسیات هم مگه شخصی که قدرت طلب است در حقیقت به احساس کمتری مبتلا ہے، احساس کمتری خود میخواه ختم کنه و یک احساس برتری کاذب دروغ را پیدا مونه و در مختلف طریقه ها میخواه قدرت طلبی خود را حفظ کنه. از زن محترم دویمه چیزی که میخواهیم در خدمت شما بیان کنم، من معاشره از مردم مبتلا هست و بسیاری از بدبختی ها دنبال داره شهرت طلبیه. شهرت طلبی در اصطلاح شرعی امو ریاکاری گفته میشه. ای از قدرت طلبی هم خطرناکتر است. چرا؟ آل در خدمت شما بیان مونم. در این شهرت طلبی میتونه پیر، جوان، زن، مرد تمام مبتلا شونه، بلکه بسیاری از افراد ها رو دمزی سوشل میدیا در فیسبوک و غیره مو میگرنی که برای شهرت طلبی از خود چی کارها که است که نمونه، برای ازی که چند ویو چی زیاد چونه، چند دنه که است مردم واوا کنه، چند افرادها باید تعریف شی کنه، چند دنه داستان هایی را مایا جور مونه، تاریخ را گای بیان مونه، گای ده خانه افراد ها مبتلا مشغول مشه و اونها را خانه های افراد ها را داستان های شرک است میخواه بگه. و ده نظر اسمه ای فرد میخواه از طریق بعضی از قصه هایی که دیمنی معاشره منی افراد مردم میخواه که قصه ها را گوش کنه، از او قصه ها مایا